شعائر مقدسه امام حسین و تمام شعائر مقدسه اهل بیت، بالخصوص شعائر مقدسه امام حسین، لازم نیست زمان اهل بیت باشه. این دسته های سینه زنی زمان ائمه بوده. فقیه که نه، یه متفقه پیدا میشه بگه این دسته های سینه زنی حرومه، چون زمان ائمه نبوده. زمان ائمه یه روضه بوده و شعری میخوندن برای ائمه علیه السلام در مصیبت های امام حسین علیه السلام. این چند نفری هم گوش میدادن. چه فقهیه که میگه زمان ائمه نبوده؟